بسم الله الرحمن الرحیم، یا رحمان و یا رحیم، یا رب العالمین، یا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. السلام عليك يا بنت ولي الله، السلام عليك يا أخت ولي الله، السلام عليك يا أمة ولي الله، السلام عليك يا بنت موسى بن جعفر ورحمة الله وبركاته. روی قبرم بنویسید که خواهر بودم، سالها منتظر روی برادر بودم. روی قبرم بنویسید جدایی سخت است، این همه راه بیایم تو نیایی سخت است. یوسفم رفته و از آمدنش بی خبرم، سالها می شود از پیرهنش بی خبرم. روی قبرم بنویسید ندیده رفتم، با تن خسته و با قد خمیده رفتم. خانم فاطمه معصومه از مدینه راه افتاد به شوق دیدار برادرش امام رضا علیه السلام. مسیرهای سختی را سپری کرد، شب و روزها را سپری کرد تا رسید به قم. مریض شد، حالش بد شد. مردم قم خیلی از او استقبال خوب کردند. وقتی در بستر بود، خانم‌های ماجده از او خبر می‌گرفت، بزرگان از او احوال داشتند. اما کم کم حالش به وخامت گرایید. تمام دلخوشی‌هایش این بود که برادرش رو ببیند، اما دیگه این دلخوشی‌ها ظاهراً به یأس مبدل میشد، دیگه نمیتواند برادر رو ببیند. و سایه‌های خود را گفت، این شعری را که من تا به حال خواندم زبان حال اون خانم است. بنویسید همه دور و برم ریختن، چقدر دسته گل روی سرم ریختن. این شاعر خوب قشنگ آمده، تصویر از دوتا ورود رو می کند. ورود حضرت فاطمه معصومه به شهر قم. یک خواهری مثل فاطمه معصومه یک روز وارد قم شد، مردم خیلی قشنگ از او استقبال کردند، با گل، با سلام، با احترام، با تکریم.
چقدر دسته گل روی سرم ریختن، چقدر مردم این شهر ولایی خوبن که سرم را نشکستن، خدایی خوبن. بنویسید در این شهر سرم سنگ نخورد، به خداوند قسم بال و پرم سنگ نخورد. چادرم دور و برم بود به پایی نگرفت، معجرم روی سرم بود و به جایی نگرفت. من کجا، شام کجا، زینب بیار کجا. یک خواهر منم، یک خواهرم زینب بود، اما وقتی من وارد شدم خیلی به خوبی ازم استقبال کردن. اما وقتی خواهر حسین وارد شهر شام شد، با سنگ و کلوخ استقبال کردن، با طعنه استقبال کردن، با زخم زبان استقبال کردن. صلی الله علیک یا سیدی و مولای و ابن سیدی و مولای، صلی الله علیک یا ابن فاطمه الزهرا یا ابن امیر المؤمنین.